بسم الله الرحمن الرحیم. با ادامه پلیلیست زبان سی، امروز ما درباره کامپوننت اکزیکیوشن فلو، کمپایلیشن پروسس و بیست پرکتیس در سی لنگویج میخوانیم که استرکچر ابتدایی یک پروگرام در زبان سی چه قسم می باشد. Component of a C program، اجزای ابتدایی در یک زبان سی عبارت از هیدر فایل می باشد، گلوبال وریبل می باشد، توکنز می باشد. توکنز عبارت از identifier، constant، string، operator، punctuation symbol و غیره و غیره، و همچنان فانکشن می باشد که آن را با تفصیل در ویدیوهای آینده ما می خوانیم. اکزیکیوشن فلو چه قسم می باشد در زبان سی؟ زبان سی همیشه از فانکشن مین شروع می کند، با این معنی که اکزیکیوشن خود را و یا خواندن پروگرام را از فانکشن مین شروع می کند و به ترتیب همه را اکزیکیوت می کند. اگر کندیشنال استیتمنت باشد مانند if else و switch، در آن انتخاب گذاری می کند و بازم به دیگه استیتمنت می رود، و اگر لوپینگ باشد بازم ریپیتدلی همان کود را بارها اکزیکیوت می کند تا به یک نتیجه برسد. کمپایلیشن پروسس. کمپایلیشن پروسس طوری جریان میگیرد اگر پروسسور باشد از همه اولتر آن را میخواند، مثلا با h define و یا هم از h include شروع میکند و بعدا همه کود را به assembly language تغییر میدهد و یا هم دایرکت به ماشین کود تغییر میکند و در آخر هم لینک میکند همه لایبرری ها را تا به یک نتیجه میرسد و بر ما فایل ما را اکزیکیوتیبل میسازد. Common errors in C program. Syntax error. Syntax error به این معنی اگر در نوشتن کد ما چیزی غلطی باشد، مانند اگر در جای ما کاما را فراموش کردیم، در جای سیمیکالون را فراموش کردیم، در جای قوس را فراموش کردیم، همه اینها در سینتکس ارر می آید. لاجیک ایررز. لاجیک ایررز به این معنی که ما اوتپوت یک چیز می خواهیم ولی بر ما اوتپوت دیگه چیز می دهد، پس حتما ما در کد خود یک بخشی از استیتمنت را غلط نوشته کردیم و بر ما غلط جواب می دهد. رن تایم ایررز. اگر ما در پروگرام خود مانند یک عدد را به صفر تقسیم کرده باشیم، پس در موقع رن تایم بر ما آن را ایرر می دهد، پس باید ما طریقه های را استفاده کنیم که از آن جلوگیری کنیم. Best practices for structuring C program. Best practices for structuring C programs. چه قسم باید بهتر ما کد خود را در زبان سی نوشته کنیم؟ مودیولاریزیشن به این معنی که ما کد خود را به قسمت ها تقسیم کنیم، مانند اگر بسیار کد بزرگ باشد و ما آن را نمیتوانیم هندل کنیم، پس باید ما با فانکشن ها و یا با دیگر طریقه ها کد خود را نصف کنیم، در فانکشن مین از آن استفاده کنیم. نیمینگ کنونشن، ما باید به وریبل های خود اسم های مطابق داشته باشیم. اگر ما برای یک اسم داریم که مانند قلم را معرفی میکنند، باید ما پنز نوشته کنیم و یا پن نوشته کنیم که قلم را معرفی کنه. اگر ما از ABC و یا XYZ استفاده کنیم، بعداً اگر پروگرام ما بسیار بزرگ باشه ما نمیفهمیم از کجا کنترل شود. در آن صورت ما فراموش میکنیم که برای قلم ما چی اسم داده بودیم. یکی از best practice use of comments می باشد که باید ما در بسیاری از فانکشن و کد خود از کامنت استفاده کنیم و آن را معرفی کنیم که برای چی استفاده شده است. اگر ما می خواهیم کد ما بهتر خوانده شود، باید از ایدنتیشن و فارمتینگ استفاده کنیم. پس به این نتیجه می رسیم که ما باید برای بهتر استرکچر کردن پروگرام خود از هر نوع تکنیک ها استفاده کنیم. برای فعلا خدا نگهدار.